اثرهای کرامت الله میرزایف. کرامت الله میرزایف یکی از نویسندگان توانای تاجیک به حساب می رود. او 25 اپریل سال 1942 به دنیا آمده است. اگر درباره مرگش گوییم، همین نزدیکی است. 20 اکتبر سال 2025. بهترین اثرهای او این مرگ بیگناه، در آرزوی پدر، ستاره های پس ابر و دیگرانند. او از جمله آن نویسندگان است که اثرهای او را فیلم برداری کردند. به مثال در آرزوی پدر، مرگ بیگناه و دیگران. مرگ بیگناهی او از جمله رمان‌هایی است که واقعه‌های مدهش جنگ شهروندی تاجیکستان را در بر می‌گیرد. او توانست در این روند خود واقعه‌های جنگ شهروندی را انعکاس نماید و حتی آن فیلمی که از روی این رمان فیلم برداری شد حقیقت خود را دارد. فیلم مرگ بیگناه برای شهروندان تاجیکستان روشن می نماید جنگ شهروندی را، علل خصوص برای نسل‌های امروزی. اثر دیگرش این ستاره های پس ابر. این واقعه های ابتدای عصر 20 دوره بازمچیگری را در بر می گیرد.